آخ ببخش محمد تو رو مسابقه دست وای خب برو دیگه با این چه وضع پایین اومدن من دارم بیام خدایا یا مصیبت میسم از دور مسابقات خارج شد آخ وای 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 میسم رو ببینیم که داره وای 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 آها من رسیدم خیلی گذشت ماشین بابا نمیشه این محمد من اینو با اولیش میرم آره برو آخ بابا کامیونت نظامی مگه میتره که برو دیگه مزاحم برو اول پس من کج شدم یا خدا نه من هنوز صافم دارم صافم میرم خب خوبه وای مشکل اینجا وای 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 نه تو رو خدا چیزی نبوده افتادم توپ وای تو رو خدا دوست بابا دهنت سرویس ها هنوز ونم بابا خیلی بده من رسیدم موتور که خوبه برو نیاز به کرم نداری موتورم خوب نیست خدا یا علی بابا این نمیشه ای جلل خالق حاجی اینجا مگه صاف نیست من موتور میتونم برگردم بالا حاجی نگاه نیفتادم پاییدم دیوار صاف رو بیام بالا نگاه منو من برگشتم تو رو خدا همینجور صاف برو پایین تو رو خدا بچه ها با موتور داشتین افتادید این لا میتونید بید بالا نمیرم اسکل چلو خالیه تکون نمیخوره این ماشین برو پای ایا یه ماشین گیر آورده که کرم بریزد رو ما نه بابا باز اومدی؟ برو که با هم بریم چطور باز گرفتی؟ که میدونی من اراده کنم میرسم پایین وای نه تو رو خدا برو پایین و نه ترک رسیدی من داره؟ من نه منم رسیدم یا اول پس تو رو خدا توسنه محمد اومدم وای محمد آفه بار شدم محمد نه بمیری ایشالله وای محمد رفتم توی رفعی وای خدا لعنتت کنه این تایمه بابا این ماشی آشغالی هم نمیره پایین که در نگاه اول به نظر ماشین خوبی میاد نه آها نه میسم ببین اینجا همه حتی فکر کنم این یکی ماشین دیگه دهن سرویس کنه اینی که من سوارم آخ همه شیش شخه نه؟ ای وای آره آبیش این چیز شاسی بلند طوره برای من بابا لیموزین 6 چرخه دیگه چرخشم رنگیه آره
ماشین آرنا. پرت پایین. من رسیدم. ای عمه تو سرویس، گفتم یه ماشین میده اذیتتون کنم، ماشین کنترلی داد. اوری نپیاد.